همراه میشیم با همکارم احمد صمدی از برلین تا برامون بیشتر از جزئیات مطلب نوشته شده در نشریه بیلد بگه. وقتت بخیر احمد. بیشتر توضیح میدی در مورد مطالبی که تو این نشریه اومده؟ بله سیما، خب این در واقع این مطلب نشون میده که الان اعتراضاتی که در ایران وجود داره، اعتراضات سراسری و همچنین حمایت‌های جهانی که از این اعتراضات میشه، الان تأثیر خودش رو گذاشته و افکار عمومی در غرب داره حساس میشه نسبت به جمهوری اسلامی ایران و لابی‌هایی که در کشورهای مختلف داره، از جمله همین لابی که اسمش رو آوردید، عدنان طباطبایی که یک مؤسسه داره به اسم کارپو که بر اساس گفته‌های بیلد بودجه سالانه‌اش 900,000 یورو هستش که در واقع با این بودجه‌ای که میگیره پروژه هایی رو دنبال میکنه که در واقع به نوعی میشه گفتش که جمهوری اسلامی ایران رو سفیدشویی میکنه و در واقع به وزارت خارجه آلمان مشاوره میده. بر اساس اون مطلبی که در بیلد اومده، در واقع بخش خاورمیانه وزارت خارجه آلمان در این سالهای گذشته که از این مؤسسه در واقع مشورت میگرفته، همواره بر این تاکید میکرده که هر گونه تغییر و انقلاب در ایران فاجعه بار خواهد بود و میتونه که به کشورهای منطقه تسری پیدا بکنه، در صورتی که به بیلد و کارشناسان اون معتقدن که چنین چیزی صحت نداشته. و خب این نشون میده که لابی های جمهوری اسلامی در آلمان چطور فعالیت میکنن و بر همین اساس هم گفته میشه که اگرچه که وزیر خارجه آلمان تاکید داره که در واقع تحریم های رو علیه جمهوری اسلامی ایران باید اعمال بشه، اما همچنان در داخل این وزارت خونه افرادی هستن که با رژیم به نوشته بیلد با رژیم آخوندها همواره کار میکنن و خب به نوعی از اونها حمایت میکنن. اما این تنها موضوع نیست. به هر حال میدونیم که عدنان طباطبایی فرزند صادق طباطبایی هستش که خواهر او همسر سید احمد خمینی بوده و در واقع اونها خانواده خمینی محسوب میشن و این حساسیت ها نشون میده که حالا لابی های جمهوری اسلامی در معرض خطر هستن. نکته دیگه باید اشاره کنم، خب به هر حال این هستش که نشریات دیگر در اروپا و آلمان هم به موضوعات ایران حساس هستن. و نکته آخرم که میتونم بهش اشاره کنم، وزیر خارجه فرانسه است که امروز قرار با امیر عبداللهی هم گفتگو بکنه درباره اتباع بازداشت شدهش در ایران. ممنون از تو احمد. خلال صحبت‌ها تصاویری از ترکیه داشت.